خلاصه کتاب 4 گرایش اثر گریچن رابین. شناخت درست ویژگی‌های شخصیتی خود و دیگران به ما کمک می‌کند تعامل سازنده تری با دنیای پیرامونمان داشته باشیم. کتاب گرایش‌های 4 گانه شخصیتی به قلم گریچن رابین راهنمایی برای شناخت تیپ شخصیتی شما و نقاط قوت و ضعف آن است که به ارتباطاتتان رنگ و روی تازه خواهد بخشید. ما در ذهن ما با مجموعه ویژگی‌هایی شناخته می‌شویم که تعاملاتمان با دیگران بر اساس آنها شکل می‌گیرد. این خصایص انتخاب‌های مهم زندگی ما را رقم می‌زنند و سبب می‌شوند بتوانیم با محیط خود سازگاری لازم را به عمل بیاوریم. برخی از آنها ذاتی هستند، اما در مجموع ذهن ما می‌تواند برای تغییر یا بهبود خود انعطاف به خرج دهد. البته این به معنای تغییر شخصیت افراد نیست، بلکه شناخت و آگاهی ما از توانمندی‌ها و باورهایمان سبب می‌شود میان نقاط قوت و ضعف خود تعادل ایجاد کنیم. در کتاب گرایش 4 گانه شخصیتی گریچن رابین شما با 4 تیپ شخصیتی اصلی انسان‌ها آشنا می‌شوید که هر یک به نحو متفاوتی گرایش‌ها و تجربیات افراد را رقم می‌زنند. ما از سنین کودکی تفاوت‌های بارز میان خود و دیگران را درک می‌کنیم و با وجود داشتن اشتراکاتی چون زبان، ملیت، دین در محیط‌های مختلفی شکوفا می‌شویم. برخی از گرایش‌های ما کاملاً ذاتی هستند و به شیوه تربیتی یا جنسیتی‌مان ارتباطی ندارند. اینها گرایشاتی هستند که با ما به دنیا می‌آیند و وجودشان اجتناب ناپذیر است. اما تجربه و دانش سبب می شود گرایشاتمان را بشناسیم و با در نظر گرفتن داشته‌هایمان دورنمایی از شخصیت خود به دست بیاوریم. تیپ‌های شخصیتی طبق تقسیم گریچن رابین به 4 دسته اصلی حمایتگرها، پرسشگرها، ایثارگرها و عصیانگرها تقسیم می‌شوند که هر یک با میزان پاسخگویی مشخص نسبت به انتظارات متفاوت در افراد بروز می‌کنند. مثلا حمایتگرها به راحتی انتظارات بیرونی و درونی را پاسخ می‌دهند، اما پرسشگرها تمامی انتظارات را زیر سوال می‌برند و تنها درباره باور خود نسبت به یک موضوع و انتظارات درونیشان پاسخگو هستند. از سوی دیگر ایثارگرها به راحتی انتظارات بیرونی را پاسخ می‌دهند، در حالی که در برآوردن انتظارات درونی خود در تقلا هستند و در نهایت عصیانگرها در مقابل هر نوع انتظار درونی و بیرونی مقاومت می‌کنند. در این کتاب به طور کامل با ویژگی هر یک از تیپ‌های شخصیتی که می‌توانند والدین، همسر، فرزند، همکار یا دوست شما باشند آشنا خواهید شد و درباره نحوه تعامل با آنها اطلاعات کافی کسب می‌کنید. هدف این است که بتوانید نقاط ضعف گرایش شخصیتی خود را تحت کنترل در بیاورید، نقاط قوتتان را بشناسید و با اطرافیانتان روابط سازنده‌تری داشته باشید. علاقه‌مندان به حوزه‌های شخصیت شناسی و خودشناسی می توانند از اطلاعات مفید این کتاب استفاده کنند. گریچن رابین نویسنده این کتاب روزی هنگام صرف نهار مشغول صحبت با یکی از دوستانش بود که بحث ورزش به میان آمد. دوستش تعریف کرد که در دبیرستان عضو تیم 2 میدانی بوده و همیشه برای دویدن و ورزش کردن وقت کافی داشته، اما در حال حاضر ترجیح می‌دهد در مورد آن حتی حرف هم نزند. نویسنده از این اتفاق به موضوع مهمی پی برد، اینکه وقت نداشتن بهانه رایجی برای شانه خالی کردن از زیر بار بعضی کارها است. اگر واقعا می‌خواهید بدانید که چرا انجام بعضی کارها اینقدر سخت و غیر قابل تحمل است، ابتدا باید در مورد 4 گرایش افراد در واکنش به توقعات و انتظارات آگاهی داشته باشید. این 4 گرایش نحوه واکنش ما را به توقعات و انتظارات مختلف تعیین می‌کند. توقعات به 2 دسته کلی تقسیم می‌شوند و همه ما کم و بیش هر دوی آنها را تجربه کردیم. توقعات خارجی از جانب جامعه یعنی عوامل بیرونی ایجاد می‌شوند و توقعات داخلی آنهایی هستند که خود تعیین کرده‌ایم و محرک برآورده ساختن آنها فقط خودمان هستیم. حال بیایید ببینیم که شما جزو کدام یک از این 4 نوع گرایش در واکنش به توقعات داخلی و خارجی هستید. 1. حامیان، افرادی که در برآورده کردن توقعات داخلی و خارجی جزو برترین ها هستند. 2. پرسشگران، افرادی که توقعات داخلی را برآورده می کنند اما توقعات خارجی را زیر سوال می برند و با آنها مشکل دارند. 3. لطف کنندگان، کسانی که با توقعات خارجی به خوبی کنار می آیند اما از پس توقعات خودشان بر نمی آیند. 4. سرکش‌ها، آنهایی هستند که در برابر هر دو نوع از توقعات داخلی و خارجی مقاومت می‌کنند. به عنوان مثال دوست رابین وقتی یک مربی و یک تیم ورزشی داشت، دونده بسیار خوبی بود.
اما او به تنهایی نمیتوانست برای دویدن وقت بگذارد. به نظر شما او جزو کدام دسته است؟ شاید درست حدس زده باشید. او نمونه بارز یک فرد لطف کننده است. یعنی کسی که تنها با وجود یک عامل بیرونی میتواند حس مسئولیت پذیری داشته باشد. در واقع حس مسئولیت پذیری دوست رابین خارجی بود. در ادامه خواهید فهمید که هیچ یک از این طبقه بندی ها بد نیستند. نباید این گونه تصور کنید که چون گرایش یک فرد سرکش یا یک فرد لطف کننده را دارید، محکوم به تحمل کردن بار مشکلات زیادی در زندگیتان هستید. هدف از این تقسیم بندی ها این است که از آن به عنوان ابزارهایی برای آگاه شدن از طبیعت خود و کسانی که با آنها زندگی می کنید استفاده کرده و از این طریق سطح اعتماد به نفستان را ارتقا دهید. پیش از هر چیز بهتر است بدانید که نویسنده کتاب دقیقاً در طبقه بندی حامیان قرار می گیرد. به همین خاطر شاید کمی نسبت به این نوع گرایش نسبت به دیگر گرایش‌ها تبعیض قائل شود. همانطور که در قبل توضیح دادیم، حامیان در برآورده کردن نیازهای داخلی و خارجی بسیار موفق عمل می‌کنند. در نگاه اول حامیان می‌توانند یک طبقه بندی ایدئال به نظر برسند، چون عموماً بسیار قابل اطمینان و سودمند هستند. حامیان نسبت به توقعات دیگران و انتظاراتی که از خودشان دارند به خوبی واکنش نشان می‌دهند. لذا برای خود وقت کافی اختصاص داده و کار خود را به طرز ثمربخشی به انجام می‌رسانند. یک فرد حامی کسی است که مشکلی با به موقع سر کار حاضر شدن ندارد و 8 ساعت در شبانه روز کامل می‌خوابد. حامیان تمایل دارند که تمام انتظارات خارجی و درونی را به بهترین صورت پاسخ دهند. آنها برای پاسخگویی کامل به توقعات دیگران و همچنین برای امور شخصی خود اقدام به برنامه‌ریزی و تهیه فهرست از کارهایی که باید انجام دهند می‌کنند. حامیان ترجیح می‌دهند که بدانند انتظاراتی که دیگران از آنها دارند دقیقاً چیست و از جزئیات آن آگاه باشند. حامیان از برآورده کردن توقعات و پیروزی از قوانین بسیار لذت می‌برند. همین امر به معنای آن است که داشتن یک زندگی با نظم برای آنها رضایتمند و آزادی بخش است. شعار حامیان این است: نظم آزادی را به همراه خود می‌آورد. اما این نوع گرایش چالش‌های خود را نیز دارد. هر کسی که با یک فرد حامی زندگی کرده باشد به احتمال زیاد این چالش‌ها را دیده است و حتما درک می‌کند. به عنوان مثال حامیان به قدری پیرو قوانین هستند که گاهی سوال پرسیدن و یا شک کردن را نادیده می‌گیرند. این تبعیت از قوانین تا آنجا پیش می‌رود که حتی ممکن است به قوانین و فرمان‌هایی که آسیب رسان یا اشتباه هستند هم پایبند بمانند. شاید تعجب کنید، اما احتمال اینکه حامیان خبرچین باشند خیلی بیشتر است، چون آنها آنقدر به قوانین پایبند هستند که حتی اگر کسی از آنها بخواهد که به عنوان خبرچین عمل کنند، با جان و دل انجام می‌دهند. حامیان در مقایسه با دیگر گرایش‌ها چندان تغییر و تحول را دوست ندارند. همچنین ممکن است حامیان پدیده‌ای معروف به نام مستحکم شدن را تجربه کنند، پدیده‌ای که درست در نقطه مقابل تجربه عادت‌های جدید است. وقتی یک رژیم غذایی سالم را آغاز می‌کنید، ممکن است چند روز با آن پایبند بمانید و سپس کم کم آن رژیم را کنار گذاشته و به غذاهای معمولی و لذیذ خود برگردید. اما یک حامی می‌تواند به راحتی یک عادت جدید را آغاز کند. اما با گذشت زمان این عادت مستحکم و قوی‌تر شده و کنترل بیشتری روی زندگی فرد می‌یابد. در واقع یک حامی اگر به چیزی عادت کند، آن عادت در او مستحکم شده و ترک آن برایش بسیار سخت خواهد بود. حامیان اغلب به سادگی با پزشکان و یا مدیران ارتباط برقرار می‌کنند، زیرا هدف آنها راضی کردن دیگران است و به راحتی دستورات را می‌پذیرند. اگر سعی دارید یک حامی را مدیریت کنید، بهترین توصیه این است که به او دستوراتی مشخص و دقیق بدهید. هنگامی که برای حامیان اولویت‌های کاری و انتظاراتی که دیگران از آنها دارند مشخص شد، بهتر است تنها گذاشته شوند تا کار خود را به بهترین شکل انجام دهند. این افراد عموما خودشان بر روی نحوه کارشان مدیریت دارند و نیازی نیست که تک تک کارهایشان را مدیریت کنید. البته ممکن است آنها در سپردن مسئولیت‌ها به دیگران و کنار آمدن با تغییر در روتین زندگی مشکل داشته باشند. به همین دلیل اگر دیدید کارها روی هم جمع شده یا تغییری در زندگی یک فرد حامی ایجاد شده است، به او سر بزنید تا ببینید کمک نیاز دارد یا نه. حامیان رئیسان و مدیران بسیار خوبی خواهند شد، اما چیزهایی هم وجود دارد که باعث برانگیختن عصبانیت آنها می شود. افرادی که در هر کدام از این طبقه بندی ها قرار دارند ممکن است در درک این مسئله که چرا دیگران مانند آنها نیستند کمی به مشکل بخورند. به همین خاطر حامیان می توانند در قبال کسانی که توقعات آنها را برآورده نمی کنند از کوره در بروند.
آنها درک نمی‌کنند که چرا برخی از افراد نمی‌توانند خیلی ساده ذهن خود را روی یک کار متمرکز کرده و آن را به انجام برسانند. حامیان وقتی اشتباهی رخ می‌دهد ممکن است ناراحت و خشمگین شوند، به این معنا که خود را برای مشکلی که ایجاد کردند سرزنش می‌کنند. اشتباه کردن برای آنها با ترسی بزرگ همراه است. بنابراین ممکن است از یک فرصت خوب مانند ترفیع گرفتن امتناع کنند، چون احتمال می‌دهند دچار اشتباه شده و شکست می‌خورند. برای زندگی کردن با همسری که ویژگی یک فرد حامی را دارد، نیاز است که کمی بیشتر صبور باشید و او را درک کنید. به خاطر داشته باشید که تمام حامیان می‌خواهند توقعات دیگران و خود را برآورده سازند. به همین خاطر می‌توانید از طریق اجتناب از ایجاد تغییراتی بی مقدمه یا پیشنهاد برنامه‌هایی که به جزئیاتش فکر نکردید به آنها کمک کنید. علت این است که حامیان مشتاق هستند تا دیگران را راضی نگه دارند. بنابراین ممکن است دو دستی به یک ایده بد بچسبند و تصور کنند که باید تا انتها آن را انجام دهند. تا به حال این جمله را از کسی شنیدید؟ من حاضرم کمک کنم، اما اول باید مرا متقاعد کنی که چرا کمک کردن به شما ارزش وقت من را دارد. این مسئله نگرشی معمولی برای افرادی است که در دسته پرسشگران قرار می‌گیرند. پرسشگران عملکرد بسیار خوبی در تعیین و برآورده کردن توقعات خود دارند، اما در برابر توقعات دیگران مقاومت نشان داده و شدیداً تمایل دارند که همه چیز را زیر سوال ببرند. عبارتی که به بهترین شکل یک پرسشگر را توصیف می‌کند این است: من کاری را که منطقی باشد انجام می‌دهم، حتی اگر به معنای این باشد که قوانین یا توقعات دیگران را نادیده بگیرم. یک پرسشگر برخلاف یک حامی تنها به دلیل اینکه شما رئیس هستید یا اینکه اغلب مردم همان کار را انجام می‌دهند از دستورات پیروی نمی‌کند. آنها می‌خواهند بدانند که چرا شما این قوانین را وضع کرده اید و یا اینکه این قوانین اصلاً عادلانه هستند یا خیر. احتمالاً تا به اینجا متوجه شده باشید که سر و کله زدن با پرسشگران گاهی اوقات می‌تواند بسیار خسته کننده باشد. اما ماهیت و طبیعتی که دارند آنها را به شدت ارزشمند می‌کند. فکر می‌کنید چرا؟ از آنجایی که پرسشگران نسبت به قوانین و فرآیندها مشکوک هستند، در تشخیص راه‌های بهبود این فرآیند مهارت زیادی دارند. پرسشگران همواره به این فکر می‌کنند که راه بهتری برای انجام یک کار وجود دارد. بنابراین وجود آنها برای سازمان‌هایی که قصد دارند پیشرفت کنند بسیار سودمند است. به این سوالات توجه کنید. 1. چرا از این نرم افزار استفاده می‌کنیم؟ 2. فایده این سیاست چیست؟ 3. چرا به جلسات هفتگی نیاز داریم؟ این موارد از جمله سوالات چالش برانگیزی است که پرسشگران می‌پرسند. سوالاتی که پاسخ دادن به آنها می‌تواند برای هر سازمانی بسیار مفید باشد. البته این اتفاق زمانی می‌افتد که خود مدیریت هم به دنبال ایده‌های بدیع بگردد و این سوالات مطرح شده از سمت پرسشگران را نوعی نافرمانی تلقی نکند. به همین دلیل ممکن است برخی سازمان‌ها یک پرسشگر را به عنوان کسی که در خدمت تیم است به حساب نیاورند. همچنین طبیعت یک پرسشگر می‌تواند باعث بروز مانعی به نام فلج موشکافی شود. این پدیده به آن معناست که پرداختن بیش از حد به جزئیات و طرح پرسش در امور مختلف باعث می‌شود که وقت زیادی هدر رود و نتوان تصمیم درستی گرفت. دلیل اصلی سوالاتی که پرسشگران می‌پرسند اطمینان از صحت تصمیم هاست. تصمیماتی مانند خرید یک ماشین لباسشویی برای یک فرد پرسشگر می‌تواند روزها تحقق و جستجو را به دنبال داشته باشد. مشکلی که وجود دارد این است که فرد پرسشگر گاهی دستپاچه شده و نمی‌تواند تصمیم بگیرد. به بیان دیگر، او همچون شخصی فلج تواناییش را از دست می‌دهد و در این مورد به خصوص یعنی تصمیم گیری عاجز از تحلیل درست می‌شود. آیا تا به حال از دست کودکی که مدام می‌پرسد چرا عصبانی شده اید؟ یک پرسشگر دقیقاً مانند کودکی است که مدام مسائل را زیر سوال می‌برد. اما راه چاره چیست؟ کلید برخورد با یک پرسشگر این است که او را توجیه کنید. وقتی می‌خواهید وظیفه‌ای را به آنها محول کنید، در دلالت و توجیه کارهای سپرده شده دقیق باشید. برای نمونه اگر همسر شما گرایش پرسشگری دارد به او پیامک نزنید که لطفاً نان بخر ممنون. گرچه زحمت نوشتن شما بیشتر می شود، اما بهتر است اینگونه بگویید که نان سنگک بخر چون مادرت امشب مهمان ماست و سنگک دوست دارد. شما با همین کار کوچک از جر و بحث زیاد جلوگیری خواهید کرد چون مانع پرسیدن سوالی مانند چرا نان بخرم می شوید.
به خاطر بسپارید که پرسشگران دوست ندارند زیر سوال بروند. اگر فکر می‌کنید این مسئله یک تناقض آشکار است، حق با شماست. اما اگر انگیزه و دلالت پرسشگران زیر سوال برود، احساس می‌کنند که به آنها توهین شده است. دلیل این امر آن است که آنها در تصمیم‌گیری خود به حدی دقیق هستند که احساس می‌کنند تصمیماتشان باید بیچون و چرا منطقی تلقی شود. با این وجود پرسشگران علاقه دارند که دانش خود را به اشتراک بگذارند. بنابراین می توانید با جمله بندی مناسب سوال خود از ناراحت کردن آنها دوری کنید. برای مثال به جای اینکه بپرسید چرا این کار را انجام می دهی، بگویید چطور به این نتیجه رسیدی؟ در حالی که پرسشگران می توانند در انجام هر کاری بسیار خوب عمل کنند، کارهایی هم هست که بهتر است از آن دوری کنند. بسیاری از پرسشگران در کارهایی که نیاز به تحقیق فراوان دارند یا کارهایی که مناسب طبیعت پرسشگر آنهاست موفق می‌شوند. اما کارهایی مانند طراحی یک خانه‌ای که نیازمند تصمیمات زیادی هستند، بهتر است به کسانی که مستعد ابتلا به فلج موشکافی هستند محول نشوند. این کارها باید به کسانی سپرده شود که در تصمیم گیری سریع عمل می‌کنند. آیا کسی را می‌شناسید که همیشه دیگران را به خود ترجیح دهد؟ افرادی وجود دارند که درخواست اضافه کاری برای کمک به رئیس خود را قبول می کنند، اما از اینکه درخواست مرخصی کنند خجالت می کشند. اینها نشانه های یک فرد لطف کننده است، کسی که در برآورده کردن توقعات خارجی مهارت دارد، اما از پس پاسخدهی به توقعات خود بر نمی آید. کارهای روزانه‌ای مانند ورزش کردن، شرکت در یک کلاس آنلاین یا انجام کارهای انگیزشی برای یک فرد لطف کننده بسیار سخت است. لطف کنندگان در برآورده کردن خواسته های دیگران بسیار مهارت دارند. در حقیقت از آنجایی که آنها بزرگترین گروه افراد بین 4 گرایش ذکر شده هستند، همانند کوهی قابل اطمینان برای جامعه محسوب می شوند. قسمت تلخ ماجرا این است که اگر آنها بخواهند همان احترامی را که برای دیگران قائل هستند برای خود قائل شوند، به شدت دچار مشکل می شوند. یک راه قابل اطمینان برای اعتدال این رفتار تبدیل توقعات درونی به توقعات بیرونی است. لطف کنندگان با انجام این کار می توانند نوعی از مسئولیت پذیری خارجی را در خود ایجاد کنند تا کاری را که دوست دارند انجام شود حتما به مرحله عمل برسانند. بیایید تصور کنیم که تنها زندگی می کنید و نمی توانید محل زندگی خود را بدون کمک گرفتن از یک خدمتکار خارجی تمیز نگه دارید. این موضوع برای یک فرد لطف کننده تبدیل به یک بحران می شود. اما تنها راه این است که این دسته از افراد تصور کنند ساعاتی بعد قرار است مهمانی به منزلشان بیاید. در این صورت کار تمیزکاری خانه را شروع می کنند. برخی دیگر از افراد هم برای خود مهمان دعوت می کنند تا مسئولیت تمیزکاری خانه را بر عهده بگیرند. روش دیگر برای تبدیل توقعات درونی به بیرونی ترس از جریمه شدن است. برخی از لطف کنندگان با این انگیزه به باشگاه می روند که اگر به آنجا نروند جریمه خواهند شد. این جریمه ممکن است مالی باشد، توسط خودشان یا یک شخص نزدیک تعیین می شود که محرکی برای رفتن به باشگاه باشد. اما ترس از جریمه مالی همواره کافی نیست. مسئولیت پذیری واقعی تنها زمانی رخ خواهد داد که ترس از ناامید کردن کسی در میان باشد. لطف کنندگان می توانند در این امر بسیار خلاقانه عمل کنند. مثلا کفش ورزشی خود را با دوستشان در باشگاه عوض کنند. به این صورت اگر آن کفش همراه آن فرد نباشد، قادر به ورزش کردن نباشد. این کار دقیقاً برای لطف کنندگان مسئولیتی را به همراه می آورد که باعث متعهد ماندن به ورزش کردن می شود. احتمالاً این جمله را زیاد شنیدید. بیشتر به فکر خودت باش. شاید شما هم حتی از اینکه احساس کنید باید برای خود مسئولیت پذیری خارجی ایجاد کنید خجالت بکشید. بد نیست بدانید که لطف کنندگان مشکلات بیشتری نسبت به سایر گرایش ها دارند. بیش از 2/3 لطف کنندگان بیان کردند که نمی توانند وقتی برای خود اختصاص دهند. همچنین این افراد بیشتر از بقیه خود را دست کم می گیرند و حس خودباوری پایینی دارند. حسی که ممکن است توسط حامیان ناآگاهی که به لطف کنندگان به خاطر دوری از ورزش تنبل میگویند بدتر شود. ناتوانی در اختصاص دادن زمان برای خود میتواند موجب به پدیده‌ای به نام سرکشی لطف کننده شود. این پدیده زمانی رخ میدهد که یک لطف کننده بیش از حد مورد سوء استفاده قرار گیرد. ناعادلانه با او رفتار شود یا به تنبل و رقت انگیز بودن متهم گردد. آنها در این شرایط ممکن است از کار خود استفاده دهند یا رابطه خود را با شریک زندگیشان برای همیشه قطع کنند. دیگر لطف کنندگان ممکن است نافرمانی های کوچکی انجام دهند که البته به ضرر خودشان تمام می شود.
برای نمونه ممکن است عمدن دیر در محل کارشان حاضر شوند یا خود را برای ارائه و گزارش‌دهی آماده نکنند. در دنیای کسب و کار جریمه این تخطی‌ها اخراج شدن است. از آنجایی که لطف کنندگان بیشتر از سایر گرایش‌ها با مشکل مواجه می‌شوند، بهتر است درک و آگاهی بیشتری نسبت به سایر گرایش‌ها داشته باشند. برای بسیاری از افراد تنها شناخت و درک منطق این طبقه بندی‌ها سودمند خواهد بود. آنها با داشتن این اطلاعات می‌پذیرند که این 4 گرایش بخشی از ماهیت و طبیعت انسان هستند، نه یک نقص. در این بین افراد لطف کننده که بیشترین آسیب پذیری را دارند بهتر است برای خود مسئولیت‌های خارجی ایجاد کنند تا زندگی بهتری داشته باشند. البته باید توجه داشته باشید که شما نیز باید به افراد لطف کننده کمک کنید. به این صورت که مدام مانند رئیس یا روانشناس خانوادگیشان به آنها نگویید بزرگ شو و یاد بگیر چطور نسبت به خودت مسئولیت پذیر باشی. بپذیرید و باور کنید که این افراد تنبل نیستند، بلکه تنها به کمی نظارت شخصی نیاز دارند. به این جمله توجه کنید: نه تو میتوانی من را مجبور کنی و نه من تو را مجبور میکنم. این جمله شعار یک فرد سرکش است. کسی که نه تنها در برابر توقعات خارجی بلکه در برابر توقعاتی که از خود دارد نیز مقاومت نشان میدهد. سرکش‌ها طرفدار فردیت هستند و دوست دارند هر کاری را که انجام میدهند نمودی از خود بی‌نظیرشان باشد. به این ترتیب آنها چیزی را که یک توقع یا انتظار تلقی گردد رد می‌کنند. اگر به نظرتان این مسئله زیاد اغراق‌آمیز به نظر می‌رسد، بهتر است بدانید که سرکش‌ها کم جمعیت‌ترین گروه بین 4 گرایش هستند. بنابراین اینکه با چنین افرادی تاکنون مواجه نشده‌اید خیلی غیر طبیعی نیست. این افراد دوست دارند با فرضیات موجود مقابله کرده و ثابت کنند که حق با دیگران نیست. گرچه سرکش‌ها از اینکه مدیریت شوند متنفر هستند، اما حاضرند به سختی تلاش کنند. البته به شرطی که تصور کنند این خودشان هستند که تصمیم می‌گیرند، نه دیگران. اگر شما پدر، مادر، معلم و یا رئیس یک فرد سرکش هستید، بدون شک می‌دانید که کنار آمدن با نگرش این افراد چقدر چالش برانگیز است. اگر به یک فرد سرکش ایمیلی با عنوان لطفاً بخوان ارسال کردید و او آن را بلافاصله پاک کرد، اصلاً تعجب نکنید. به هیچ عنوان به یک فرد سرکش دستور و فرمان ندهید. اگر می‌خواهید به نتایج مورد انتظار خود برسید، اطلاعات لازم را در اختیار سرکش‌ها بگذارید. عواقب ممکن را برایشان توضیح دهید و به آنها در تصمیم گیری آزادی عمل بدهید. پس از اینکه جزئیات شرایط و عواقب انتخاب گزینه‌های مختلف را در اختیارشان گذاشتید، آنها را تنها بگذارید تا تصمیم خود را بگیرند. اگر در این بین فرد سرکش احساس کند که دیگران او را تحت نظر دارند یا منتظر تصمیم گیری او هستند، باز هم این حس به او دست خواهد داد که تحت مدیریت است. به جای اینکه بگویید بیا هفته بعد یکدیگر را ببینیم، این جمله را بیان کنید: هر وقت فرصتی داشتیم می توانیم یکدیگر را ببینیم. من هفته بعد کاری ندارم. برای من زبان خوبی است. برای شما چطور؟ سرکش‌ها هم مانند لطف کنندگان می توانند در مراقبت کردن از خود و برآوردن توقعات خود مشکل داشته باشند. هرچند که دلیل سرکش‌ها در مقایسه با لطف کنندگان برای این مسئله متفاوت است، اما نتیجه می تواند یکسان باشد. یکی از دلایل برآورده نکردن توقعات می تواند این باشد که سرکش‌ها حاضر نیستند مانند عموم رفتار کنند. به قول معروف آنها نمی‌خواهند همرنگ جماعت شوند. حتی اگر یک سرکش بخواهد ورزش کند و رژیم غذایی سالمی در پیش بگیرد، به دلیل عدم توانایی خود در پایبند بودن به کارهای روزمره زندگی و فعالیت‌های مفید، ممکن است هیچ وقت ورزش کردن را شروع نکند. مهمترین اولویت یک سرکش این است که یک انسان اصیل و خاص باشد. بنابراین یکی از راه‌هایی که آنها می‌توانند با کمک آن توقعات خود را برآورده کنند، این است که هویتشان را با اهداف خود همسو کنند. به عنوان مثال، اگر شما یک فرد سرکش هستید که با داشتن تناسب اندام و خوردن غذاهای سالم مشکل دارید، به این نکته فکر کنید که آشپزی فوق‌العاده و برخورداری از دانش تناسب اندام بخش اصلی هویت شماست. وقتی چنین ذهنیتی در مورد شخصیت خود پیدا کنید، یک وعده مناسب غذایی سرشار از پروتئین و کربوهیدرات و انجام تمرین یوگا بخشی از هویت شما خواهد شد. سرکش‌هایی هم هستند که برای اینکه از پس این مشکل برآیند، خود را جای شخصیت دیگری تصور می‌کنند.
برای نمونه فرض کنید می‌خواهید قبض‌های خود را پرداخت نمایید. حتی اگر تک تک ذرات وجودتان به شما میگویند که انجام این کار به معنای همرنگ شدن با جماعت است، کافی است تصور کنید که یک حسابدار هستید و مثل یک حسابدار رفتار کنید تا کاری که برایتان آزاردهنده است را انجام دهید. یک راه دیگر برای کسب طرز فکر صحیح این است که علیه تشکیلاتی شوید که خوردن غذای ناسالم، سیگار و یا نوشیدنی‌های الکلی را ترویج می‌کنند. بنابراین اگر قصد دارید رفتارهای ناسالم را ترک کنید، می توانید با کمک روش ضد تشکیلات این عادت را کنار بگذارید. یکی از بهترین روش‌هایی که با کمک آن می توانید یک فرد سرکش را مشتاق به انجام کاری کنید این است که با او شرط بندی کنید. این روش برای آشنایان سرکش‌ها بسیار سودمند است. کافی است به یک فرد سرکش بگویید شرط می‌بندم که نمی‌توانی سیگار را ترک کنی. سرکش‌ها عاشق چالش هستند. عاشق این که ثابت کنند حق با دیگران نیست. به همین دلیل این روش که شکلی از روانشناسی معکوس است، روی سرکش‌ها به خوبی عمل می‌کند. شاید با خودتان فکر کنید که تنها شغل مناسب برای یک فرد حامی شغلی است که قوانین را به افراد تحمیل می‌کند. زیرا آنها بسیار مشتاق هستند تا توقعات دیگران را برآورده سازند. اما این تصور نگاهی کوتاه‌فکرانه به آگاهی نهفته در این گرایش هاست. گرایشی که دارید می‌تواند به ما کمک کند تا نقاط ضعف و قوت خود را بهتر درک کنید. این عبارت کاملا درست است، اما این بدان معنا نیست که از این طبقه بندی ها برای محدود کردن افراد در نقش‌های خاصی استفاده کنیم. نویسنده کتاب شبی در جمعی از افراد حامی قرار داشت. همگی آن افراد قبول داشتند نوع گرایشی که دارند آنها را به بهترین رهبران تجاری تبدیل خواهد کرد. زیرا آنها حاضر بودند منافع شرکت را بر منافع خود ترجیح دهند. در حالی که اگر این افراد پرسشگر بودند، احتمالاً موافقت می‌کردند که گروه آنها می‌توانست بهترین مدیران عامل باشند. حقیقت این است که هر گرایشی می‌تواند یک رهبر عالی از میان افراد خود خلق کند. هر کدام از 4 گرایش لطف کننده، حامی، سرکش و پرسشگر می‌توانند برای ما و جامعه‌ای که در آن زندگی می‌کنیم مفید باشند. هیچ گرایشی بهتر از دیگری نیست، زیرا همه آنها نقاط ضعف و قوت خودشان را دارند و آشنا بودن با هر کدام از این گرایش‌ها شما را قادر می‌سازد تا شریک زندگی، همکاران، رئیس، اعضای خانواده و از همه مهمتر خودتان را بهتر درک کنید. در ادامه به توصیه‌های کوتاهی اشاره کردیم که بهتر است آنها را در ذهن داشته باشید. 1. حامیان می‌خواهند که به آنها بگویید چه کاری نیاز است انجام شود. برای آنها اتکا به خویش و عملکردی که دارند ارزش محسوب می‌شود. 2. پرسشگران می‌خواهند که دلیل آورید چه کاری نیاز است انجام شود. برای آنها دلالت و هدف از انجام کار ارزش محسوب می‌شود. 3. لطف کنندگان می‌خواهند آنها را مسئول کاری که باید انجام شود بدانید. برای آنها کار گروهی و وظیفه ارزش محسوب می‌شود. 4. سرکش‌ها می‌خواهند اجازه دهید که خودشان تصمیم بگیرند که چه کاری نیاز است انجام شود. برای آنها آزادی و فردیت ارزش محسوب می‌شود. همانطور که هیچ یک از این گرایش‌ها موفق‌تر از دیگری نیست، هیچ کدام از دیگری شادتر هم نیست. چیزی که با خود شادی برمغان می‌آورد، درک بهتر خودمان است. پیشنهاد کاربردی: اعلامیه‌های خود را برای هر 4 گرایش طراحی کنید. آیا آشپزخانه یا سرویس بهداشتی محل کارتان کثیف است؟ اعلامیه طراحی نکنید که سعی کند افراد را مدیریت کند و یا جمله‌ای دستوری در آن باشد، زیرا در این صورت سرکش‌ها آنجا را بیشتر کثیف می‌کنند. اعلامیه درست کنید که اطلاعات، عواقب و گزینه‌ها را در اختیار کارکنان قرار دهد. این اعلامیه می‌تواند اینگونه نوشته شود: محل کار کثیف نشانه بی‌احترامی است و می‌تواند تأثیری منفی بر روحیه افراد داشته باشد. لطفاً حرفه‌ای باشید و به ما کمک کنید تا محیط کار را پاکیزه نگه داریم. این نوشته به یک فرد سرکش فرصت خواهد داد تا فکر کند و خودش انتخاب کند که نظافت را رعایت کند یا نه. شما شنونده بوکلایت ژینا بوک بودید. اگر از شنیدن این سری از خلاصه کتاب‌های بروز دنیا لذت می‌برید، با سابسکرایب کردن کانال ژینا بوک در یوتیوب و فعال کردن زنگوله کنار دکمه سابسکرایب، کتابخانه شخصی خود را همیشه همراه خواهید داشت. و در پایان از اینکه با لایک و کامنت های پرمهرتان ما را در بهتر شدن کانال ژینا بوک همراهی می‌کنید بسیار سپاسگزاریم.